با درود، عرض ادب دوستان. صخره‌نورد خالدی هستم. دوستان، در پارت قبلی به شما نحوه بستن تناب را توضیح دادم و اجرا کردم برای شما عزیزان، و در این پارت شما خواهیم دید که چجوری باید از صخره بالا و پایین رفت. من به صورت عملی برای شما اجرا خواهیم کرد و در حال اجرا توضیح خواهیم داد. ولی نکاتی هست که شما باید در صخره‌نوردی بدونید. دوستان، شما زمانی که میخواید از صخره پایین بیاید یا بالا بروید، باید قبل از هر چیز مطمئن شوید که استرس ندارید و از لحاظ روحی و جانبی و حال شما متعادل و سالم باشد. صخره چیزی نیست که با کسی شوخی داشته باشه دوستان. از سر کنجکاوی نباید این کار را کرد. من تجربه 30 ساله دارم که عملی انجام میدم. امیدوارم شما خوشتون بیاد و پیج ما را در کانال یوتیوب دنبال کنید. سی. دوستان، در صخره‌نوردی با تناب حتما باید شما از یک کمربند ایمنی، این کمربند کوهنوردی نیست که دست منه، یک کمربند ایمنی است. برای ایمنی خودتون استفاده کنید که تناب کمر شما به این بسته بشه. حالا نحوه بستن کمربند را به شما آموزش خواهیم داد. دو تا پای شما باید در قسمت‌های پایینی این کمربند قرار بگیره و این کمربند باید به زیر ران شما بالا بیاد. یک سمت کمربند باید حالت کوله پشتی بر یک دوش و یک سمتش بر یک دوش شما قرار بگیره و این قلاب وسط حتما باید از بستن این قلاب وسط شما مطمئن شوید و او را محکم قفل کنید. اوکی، رفت. خب دوستان، همون جوری که قبلا برای شما گفتم، جاهایی که صخره مثل چاقو احتمال داره تناب شما پاره کنه، الان اگه در نظر داشته باشید توی فیلم، این قسمت صخره حالت چاقو داشت که ما تناب انداختیم داخل این گوداله صخره که اینجا، و همینجا هم احتمال بازی تناب و پاره شدن تناب است. پس در این صورت ما باید حتما از کیسه یا از پتوی چیزی استفاده کنیم و در زیر تناب خودمون قرار بدهیم که اون تناب پاره نشه. ولی دوستان، این تناب همین الان که من فشارش دادم با همین بازی احتمال پاره شدن را داشت توی فشار. دوستان عزیز، باید در نظر داشته باشید پوشیدن شلوار شما توی صخره خیلی مهمه. شلوار شما باید جوری باشه که به صخره گیر نکنه، یعنی شلوار گشاد برای این کار ساخته نشده. کفش شما خیلی مهمه. کفش شما باید جوری باشه که وقتی پای شما به صخره گیر میکنه باید متوجه شید که پای شما کجا گیر کرده. اگه کفش شما مخصوص صخره‌نوردی نباشه و کلوف باشه، شما نمیتونید درست تشخیص بدید که پای شما الان جاش خوبه یا خوب نیست. پس ما حرکت میکنیم بدون استرس داخل این صخره و انشالله که توضیحاتی داخل صخره برای شما دوستان میدم که کجا باید پای شما به تناب
پیچ بخوره و کجا باید پای شما به سینه صخره بزنه و در هیچ صورتی داخل صخره دستان شما باید از تناب آزاد نشه. دوستان مشکلات صخره خیلی مشکلات داره و هر لحظه ممکنه به مشکلی بر بخورید. پس دستای شما باید همیشه تناب را محکم نگه داره که شما در صورت بروز حادثه‌ای بتونید خودتون را با تناب نگه دارید. خب دوستان، ما میخوایم بریم توی صخره و بدون هیچ ترس و استرسی. باید همیشه بر ترس خودت داخل صخره غلبه کنی. نه همیشه در نظر داشته باشید که دست شما هیچ زمان باید از تناب باز نشه و پای شما همیشه باید جایی قرار گرفته باشه. زیر پا بگیر. جایی قرار بگیره که مطمئن باشی پای شما جاش درسته. پس شما متکی بر تناب هستین توی صخره هایی که پایینشون ارتفاع داره. شل کن. سا شل کن. خب ما دوستان اومدیم اینجا. به فرض مثال ارتفاع ما فکر میکنیم که مثلا 100 متر باشه. الان ارتفاع ما در حدی نیست که بخوایم توضیحات زیادی درباره او بدیم، ولی ما چون آموزشی توی این صخره کوتاه برای شما آموزشی گرفتیم و اینجایی که ما ایستادیم فرض میکنیم بالای سر ما 20 متر ارتفاع بوده و ما اومدیم به یک جایی رسیدیم که بتونیم وایسیم. پس ما 1 دقیقه اینجا وای میسیم و استراحت میکنیم و دوباره حرکت میکنیم. در نظر داشته باشید که دست شما وقتی میخواین از صخره پایین برید باید نچسبه به صخره زیر تناب قفل بشه که پشت دست شما زخم بشه و نتونید خودتون رو نگه دارید. پس باید همیشه تنابتون رو به جلو بکشید و پاهاتون به صخره بچسبه و جایی که تناب شما فاصله میگیره به این صورت از صخره و نشیمنگاه زیر پای شما باید پای شما به این صورت به این حالت به دور تناب بچرخه تا شما بتونید خودتون رو به تناب نگه دارید. سجا آماده بود. شل کن یواش شلو. شل کن. ایر. ببین دوستان، اینجایی که ما اومدیم الان توی سختی صخره هستیم. پس ما باید پاهامون جایی قرار بدیم که محکم بتونیم خودمون رو نگه داریم. و همیشه وقتی روی جایی میرسی که نمیتونی پاهاتا به صخره بچسبونی باید پای شما به تناب بپیچی. یک پاتون همیشه یک پا و 2 تا دست شما باید به تناب چسبیده باشه و یک پا خودتون رو حفظ میکنید تعادل خودتون رو. اینجا اومدیم رسیدیم روی کفیسا. جا کم شلش کن. خب همین رو بگرد. بعد الان دو موجد. این لحظه را در نظر داشته باشید که ما الان روی ترازو ایستادیم و رسیدیم به جایی که روی ترازو ایستادیم. پس اینجا ما فرض میکنیم یک لونه زنبور داشتیم. همیشه این گره تناب ما باید مستقیم لونه زنبور باشه، یعنی زمانی که ما میخوایم بتونیم در اینجا کار انجام بدیم. بعد عملی زنبور را هم برای شما انجام میدم. با چه نحوهی باید اثر را استخراج کرد، چقدر دود باید به زنبور بدیم. و الانی که ما اینجا وایسادیم باید بچرخیم و در پشت این تناب وایسیم که تناب ما نگه داره. و همیشه در نظر داشته باشید روی ترازو که ایستادی باید ترازوی شما محکم وایسه، یعنی باید شما یک چوب یا یک آلموتور یا یک روه داخل یک سوراخ توی این صخره بکوبید و با یک تناب کوچیک خودتون را به او، این تناب ترازوی شما را به او مهار بکنید. دوستان در نظر داشته باشید من الان میخوام بیام پایین و تنابی که فاصله داره از صخره را به شما آموزش بدم که چجوری باید پای شما دور تناب بپیچه
تا شما بتونید خودتون رو کنترل بکنید. شلش که یواش سجاد. شل کو. بله اینجا باید تناب حتما دور پای شما بپیچه تا شما بتونید تعادل خودتون رو حفظ کنید. سجاد شل کو. ببین اینجا مهارا هستن که به ترازوی شما کمک میکنن و تعادل شما رو حفظ میکنن. اینجا باید دو تا پای شما به سمت تناب بپیچه تا بتونید خودتون رو کنترل کنید. سجاد شل کسی. شل کو. شلش کن نتر. توجه داشته باشید پای من الان به تناب پیچیده و با این تناب میتونم ترمز بگیرم. هر جایی میخوام خودمو نگه دارم. نگاه کن. عموم سزا. خب دوستان در نظر داشته باشید که صخره‌ای که شما میخواین تناب بستین چون جهت آموزش بود صخره کوتاه است و شاید صخره‌ای که شما میخواین در او عملیات عسل برداری یا هر کاری انجام بدید احتمال داره تا 100 متر ارتفاع داشته باشه. پس باید همیشه ارتفاع برای شما مهم نباشه. مهم استرسیه که شما دارید. شما دوستان اگه از 1 متر هم بیفتی روی زمین احتمال داره پای شما بشکه یا سرتون به جایی بخوره ناقص بشید. اینا باید همیشه در نظر داشته باشید که ارتفاع مهم نیست. پس ما نتیجه میگیریم که ارتفاع مهم نیست برای ما. چه کم باشه ارتفاع چه زیاد. باید همون جوری که توی صخره کلاً قدرت بدنی خود حفظ کنید. ببینم بچه‌هایی که تحت نظر ما آموزش می‌بینن برای صخره نوردی و الان در حال جمع کردن تنابایی هستیم که بسته بودیم به صخره.